اگر سازنده اونجا رقص میکنه او غلط است، نارواست. اگر ملا صاحب در مسجد رقص بکنه به امروی امی حلیه، به امروی امی لنگی، به امروی کالای سفید، به امروی ریش دراز، این باز رواست. اگر دیگه جای در هتل سرنه زده میشه این نارواست. اما وقتی در مسجد زده شود، ارمونه چالان باشه، مجلس کل ریشدارا باشه، این جایز است. اگر کسی شراب بیرون میخوره عقلش از بین میبره، این نارواست. اگر کسی در مسجد خود دیوانه پرته و میگه دعوا داره که سر من وجد آمده، در بدر شدم عقلم زائل شده، این رواست. بر دلیل میگه بدعت حسنه است. بدعت های سیئه، بدعت های بد، بدعت ها واجبند، بدعت ها سنت هستند، بدعت های حسنه هستند. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه کل بدعت ضلاله، هر بدعت شرعی گمراهی است. او یا میگه نه بدعت حسنه و سیئه داره، تقسیم میشه. ماسکی را قبول بکنید، فتوای رسول الله صلی الله علیه و سلم یا فتوای این مردم، کدامش قبول کنید؟ اصول در توضیح در پیش استاد بزرگوار خواندیم. چی خواندیم؟ البدعت و شرک و شرکی، البدعت و شرک و شرکی، بدعت های سیئه، بدعت های بد، بدعت ها واجبه، بدعت ها سنت هستند، بدعت های حسنه هستند. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأصدق الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا ثم قال هذا سبيل الله، ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله وقال هذه سبل على كل منها شيطان يدعو إليه، وقرأ وأن هذا صراط مستقيما فاتبعوه. حضار گرامی، برادران مؤمن و متدین، این ماه به نام ماه ربیع الاول یاد میشه. در ماهای قمری و اکثر در این ماه یک تعداد از مردمانی که در ظاهر ادعای محبت پیغمبر صلی الله علیه و سلم داره و خود ملتزم به سنت و روش رسول الله صلی الله علیه و سلم میدانه، 12 این ماه را یک روز جشن و خوشی برای تولد یا پیدایش پیغمبر صلی الله علیه و سلم معرفی میکنه و برای بزرگداشت امی روز یا از خود بعضی مسائل دیگری را هم اضافه کرده، یک ماه قبل حتی به طریق کمیسیونا و کمیته ها علما لیست امرایشان موجود می باشه و از مردم چنده جمع میکنه، در حالی که آیا در دین ما اینمی گپ وجود داره یا اختراع از خود این مردم است. پارسال انشاءالله در این موضوع تقریبا 6 جمعه گپ زده بودیم، همه دلایل و شبهاتی که این مردم در این مورد داشتن مکمل تشریح شده انشاءالله.
شما در سایت اینترنتی هم مراجعه کرده میتونید، در پیمان فیلم یا بنیاد احیای سنت به نام اطاعت رسول الله، میلاد و اطاعت رسول الله صلی الله علیه وسلم. این CD ها را خود هم، بیانات و تقاریر خود هم دیده میتونی و به دوستایتان هم آدرس داده میتونی و میتونی CD ها هم در این مورد فعلا موجود است، در بیرون فروخته میشه. اگر کسی در این مورد میخواه معلومات بیشتر پیدا بکنه، از این یک DVD را بخره. انشالله هر 6 جمعه تقریرش در اوجه است و انشالله که تمام مشکلاتی که در این موضوع برش پیدا میشه شاید حل شده باشه. ما امروز گپا را دراز نمی کنم در این مورد که میلاد بدعت هست یا نه، چرا که در او وعظها هم این مسائل مکمل به دلایل تثبیت شده که میلاد بدعت است. اما امروز فقط دو موضوع را مورد بحث قرار میدم. یکی که بعد از بدعت خودداری بکنیم، چرا که سبب گمراهی ما، خطا شدن ما، هلاکت ماست. دوم موضوع، چرا مردم امی مسئله را خیلی زیاد در زبان خود میاره، در این مورد بسیار محنت و کوشش میکنه، کمیته ها جور میشه و در هر مسجد تجلیل میشه. اسباب و انگیزی برگزاری امچو گپا چی است؟ مثل که در جمعه گذشته براتان گفته بودم، کدام عمل که در اونجا هلاکت مردم باشه، امت نعوذ بالله رای انحراف در پیش میگیره یا سبب جدایی مسلمان ها میشه، محرک اصلی از او شیطان ها می باشه. ابلیس صفتا در تلاش عزیزتن که امور بدعت ترویج بدن، مردم مرتکب بدعت شود و شیطان انجام دادن بدعت خیلی دوست دارد. اگر یک کسی نعوذ بالله مبتلا به گناه های خیلی عظیم مثل زنا، غصب، قتل، امی قسم گناه ها مرتکب شود، آنقدر اظهار خوشی را ابلیس لعین نمی کنه. اما وقتی یک مسلمان مبتلا به بدعت میشه، بسیار خوش میشه شیطان. چرا خوش میشه شیطان؟ به خاطری که بدعت مردم به نیت ثواب انجام داده. به این فکر است که الله متعال برای ما ثواب داده. در تمام عمر که هر نوع سختی و تکلیف سرش بیا، از این عمل این توبه نمیکشه، به خاطری که عمل جایز و درست میدانه. برخلاف گناهان دیگر، کدام گناهان دیگری که است، انسان وقتی به هوش بیاد، به قبر نزدیک میشه، حالات سرش سخت میاد، یا یک جای یک وعظ و تقریر، ترجمه و درس حدیث سرش تاثیر میکنه، اما جرم برش جرم معلوم شده، کمال پشیمانی خود ظاهر کرده، به الله خود عاجزی میکنه، ندامت اظهار میکنه، عزم میکنه که من دیگه یه عمل نادرست انجام نمیدم. و توبه التائب من الذنب کمن لا ذنب له، نظر به حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم، در صورتی که شرایط توبه تکمیل شود، یقینا انسان از اخلاص و قلب خود توبه را کرده باشه، شرایط توبه را پوره بکنه، به مثل کسی است که هیچ گناه نکرده باشه. او یکی از جمله احسانات و کرم و سخاوت الله متعال بالای بندگانش است که بعد از انجام جنایت اگر به اخلاص و صداقت دست میکشه از او جنایت، الله متعال او را معاف میکنه. اما بدعت به خاطر توبه نمیکنه که را امر ثواب دانسته، بلکه در تمام عمر کوشاست که عمل زیادتر کنه. اگر این سال 50 روپه در میلاد انداخته بود، سال آینده 100 روپه میندازه. و بس اوقات ابلیس لعین و شیطان در قلبش میاره، زمانی که یک کمی خوبی در کار و روزگارش پیدا شود، شیطان در ذهنش میاره که تو 50 روپه را در میلاد داده بودی، از او خاطری کارت خوب شده. باز بعد از او دیگه هم تشویق میشه و میخواه که در آینده از این که اضافه تر عمل انجام بده، تا ای که داعی عجل لبیک بگویه و از دنیا در حالتی که مبتدع بود و تمام هم و غمش، محنت و تکلیفش در بدعت تیر شده، یک جای عمل واضح سنت رسول الله را انجام نداده باشه. ما دو قسم عمل داریم. پیغمبر علیه الصلاة والسلام هم میفرماید الحلال بین والحرام بین
و بینهما مشتبهات. حلال هم واضح است و حرام هم واضح است، در بین اردو مشتبهات است. اما کمال از کسی است که از مشتبهات خود نگاه بکنه. کسی که آن چیزی که تو را در اشتباه میندازه که آران رواست یا ناروا، حلال است یا حرام، سنت است یا بدعت، از این کسی خود نگاه کنه، اونمو آدم چی کرده؟ کمال حاصل کرده، نجات حاصل کرده. فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدینه. کسی که از شبهات خود نگاه میکنه او در حقیقت برای دین خود اعلان حفاظت یا قلعه حفاظت تیار کرده. از امو خاطر است. البته این موضوع اتفاقی و به اجماع علماست از تمام مذاهب، خصوصا در فقه حنفی فتاوای شامی که معتبرترین کتاب احناف است، او هم نوشته میکنه که هرگاه یک امر دایر در بین سنت و بدعت شود ترک سنت واجب است. او هم نمیگه که افضل و بهتر است، میگه هرگاه در یک عمل اختلاف نظر پیدا شود، کسی بگوید سنت است و کسی دیگری بگوید بدعت است، ترک کردن این عمل واجب است. تو باید این عمل انجام ندی. چرا؟ اگر سنت باشه و تو انجام ندادی ترک سنت شده، حتی گناهگار هم نیستی، الله متعال تو را نمیگیره هم. اما اگر بدعت باشه و انجام داده باشی، نظر به حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم که کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهی است و کل ضلالت فی النار، این حرام است، مرتکب حرام شدی. افسوس در اینجاست که همون مردمانی که لاف و داد از این میزنه که ما مقلد هستیم، ما پیرو فلان مسلک هستیم، فلان شخص هستیم، فلان کتاب و فقه هستیم، اما تأسف در اینجاست که حتی معلومات سطحی و سرسری از کتاب فتوای خودم نداره و زمانی که یک امر دایر در بین بدعت و سنت میشه دیگه هم زور میده که نه این سنت نه که واجب است. مردم دعوت به او میده. اگر یک انسان خود عمل بدعت انجام میده خو یک گناه کرده، زمانی که دعوت به بدعت میده به او امری که نادرست و نارواسته، این دیگه مبتدع بزرگ است که ضال است. این در مصداقی آیت قرآن کریم داخل میشه. ما این موضوع را باید بفهمیم. الله متعال در کتاب خود برای ما میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و ان هذا صراط مستقیما فاتبعوه. راه ما اینمیست که بالکل برابر و راست است. راه الله کتاب الله متعال است. اطلاق صراط بالای دین اسلام شده، اطلاق صراط بالای قرآن شده، اطلاق صراط یعنی راه الله بالای توحید الوهیت یعنی توحید عبادت الله شده. اطلاق صراط خود نگاه کردن از شرک مطلقا شده. این مصداقات صراط است. الله میفرماید که نمی رایم است، یعنی همی کتاب الله که ما روان کردیم اگر کسی بخواه به ما خود نزدیک بکنه، محبوب بسازه، برای ما خود برسانه بجز از کتاب الله متعال و پیش شدن به کتاب الله متعال، عمل کردن به دستورات کتاب الله متعال دیگر را برش موجود نیست. از او خاطر الله متعال میگه فاتبعوه، پیروی از کتاب الله و حدیث رسول الله که شرح کتاب الله است، این را به نام اتباع یاد میکنه که پیروی از دلیل است و دین ما به طریق اتباع آمده نه ابتداع. ابن عباس رضی الله عنهما او میفرماید که اتبعوا ولا تبتدعوا، شما اتباع بکنه، دنبال دلیل بروید، از خود ایجادات در دین نکنه، سبب هلاکت است. پیغمبر علیه السلام برای ما میگه و ایاکم و محدثات الامور، شما خود نگاه کنی از اون کارهایی که جدید پیدا کرده میشه. چرا؟ به خاطری که فإن کل محدثة بدعه، هر چیزی نو جدید در دین او بدعت است و کل بدعت ضلاله، هر بدعت گمراهی است. این توصیه رسول الله صلی الله علیه وسلم برای ماست. تابعداری از کتاب الله و سنت رسول الله، این به نام اتباع یاد میشه. الله ما را مامور ساخته که فاتبعوه، تابعداری همین راه مرا بکنه. در راه قرآن که کسی روان میشه نیاز و حاجت به حدیث پیامبر داره، به خاطر که تشریع و تفصیل احکام الله متعال و دستوراتش بدون
حدیث پیامبر صلی الله علیه و سلم ممکن نیست. و انزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیهم. ما برای تو قرآن روان کردیم پیغمبر صلی الله علیه و سلم به خاطری که تو واضح بسازی برای این مردم ما او احکام او دستورات و تعلیماتی که نزل الیهم برای از یا نازل کرده شده. از همون خاطر است مکمل زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم تشریع قرآن کریم است. پس زمانی که یک مؤمن دنبال کتاب الله و سنت رسول الله میره، اینی را به نام اتباع یاد میکنه. کتاب داری دلیل است. نظر و رأی شخصی را ترجیح نمیده. از خود ایجاد نمیکنه که فلان چیز اینی که ثواب داره، فلان چیز اینی که شرایط داره، از خود شرطا میگذاره، فلان چیز در فلان زمان خاص است، فلان چیز در فلان جای خاص است، فلان عبادت به این کیفیت انجام داده میشه. در اون سیدی ها باز ببین انشاءالله سری موضوع مکمل بحث کردیم که اطاعت پیامبر با کدام صورت میشه. تا وقتی که پیروی از 6 چیز نکنی، از جنس، مقدار، کیفیت، زمان، مکان، وضعیت، در کلی چیزا پابند سنت رسول الله نباشی، در این 6 چیز یک چیز از خود تغییر دادی، این بدعت جور میشه. صدقه یک امر عام از قرآن برای ما امر میکنه، اما وقتی تو تخصیص برای زمان میدی بدعت میشه، با جای میدی بدعت میشه، کیفیتش تو تعیین میکنی بدعت میشه، جنسش تو تعیین میکنی بدعت میشه. افسوس است که با این نکات خیلی باریک حتی یک تعداد علمای بنام هم نمیدانه این موضوعات، گلاس پیشش نداریم، حقیقت دین نمیدانه. از همون خاطر همیشه بر دلیل میگه بدعت حسنه است. پیغمبر صلی الله علیه و سلم میگه کل بدعت ضلاله، هر بدعت شرعی گمراهی است. او یا میگه نه بدعت حسنه و سیئه داره، تقسیم میشه. ما از کی را قبول بکنیم؟ فتوای رسول الله صلی الله علیه و سلم یا فتوای این مردم؟ کدامش قبول بکنیم؟ الله متعال بر ما میگه ولا تتبعوا السبل، در راههای غیر از راه الله متعال نروی، در راههای غیر از راههای الله متعال، راه الله متعال نروی، فتفرق بكم عن سبیله. کسی که راههای دیگر انتخاب میکنه از راه الله او را خطا میده. کسی که در بدعت میره سنت از پیشش باقی میمانه، ولو که او بدعت خیلی خردترین بدعت باشه. از همون خاطر است که از صغیرترین و خردترین بدعت انسان اجتناب بکنه، وگرنه میکشانه شده بدعت بزرگ. باز از بدعت بزرگ در سرحد میرسه که راه از پیشش مکمل گم میشه. به طور مثال اگر کسی در نیت در نماز وقتی میخیزه با زبان خود نیت میکنه، این بدعت است. پیغمبر صحابه در زبان چیزی نگفته، نیت عمل قلب است، عمل زبان نیست، تلفظ عمل زبان است. نیت قصد و اراده را میگه در قلب میشه. امیر مردم سطحی فکر میکنه، اما در حقیقت ابن قیم رحمه الله 10 مفسده را در این مورد ذکر میکنه که کسی با زبان نیت میکنه. بزرگترین مفسدهش نمیسته که خود امیر علما میگه پشت امام باید فاتحه خونده نشوه. دلیل میگیره آیت قرآن کریمه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. وقتی قرآن تلاوت کرده میشه شما برش گوش بمانید، چوب باشه. سوره فاتحه را که پیغمبر صلی الله علیه و سلم خود میفرمه تفکیک نمیکنه، تخصیصی نماز نمیکنه، نه به جهری، نه به خفیه، نه به امام، نه به منفرد، نه به مقتدی. میگه لا صلاة لمن لم یقرأ بفاتحه الکتاب. نیست نماز برای کسی که قرائت نکنه. نگفته که گوش نگیره، قرائت نکنه فاتحه کتاب. حتی در نماز صبحی که وقتی صحابه تلاوت کرده قرائت کرده، پس پیغمبر علیه السلام روی دور میده سوال میکنه لعلکم تقرؤون خلفی، شاید پشت سر ما شما خوانده. صحابه میگه بله یا رسول الله. گفت نه نکنه مگر به فاتحه الکتاب. خود استثناء میکنه دیگه قرائت نکنه، گوش بگیری خود فاتحه الکتاب از پیشتون نمانه. یا قائل به ایسته که
اگر ما فاتحه الکتاب بخوانیم مخالفت آیت قرآن میشه، با وصفی که آیت و مقصد قرآن کریم محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم از همه خوب میفهمه، سر از او نازل شده، او تفسیرش خوب یاد داره، او میگه فاتحه الکتاب بخوان، استثناء میکنه. خیلی خوب جنابی محترم، عجیب فرقه در یک بام شب باشه در بام دیگر روز، امکان داره؟ در یک بام شب در دیگر بام روز یک عمل در یک جای انجام میشه، یک قسم عمل است، اگر تو انجام میدی جایز، اگر دیگر کس انجام میده ناجایز است. وقتی که قرائت شروع شده نیت میکنی با کلگی گفته که مستحب است. کل مساجد افغانستان بگردی، مردم که میه نیت کردم ادا میسازم قرائت امام شروع است، این حرام نیسته؟ اینجا شنیدن قرآن سرت نیست؟ اما اگر سوره فاتحه را که پیغمبر گفته بخون او را میگی که نه این حرام میشه، بیا ای ما بین تفاوت تو پر بکن. تعجب است. اگر سازنده اونجا رقص میکنه او غلط است، نارواست. اگر ملا صاحب در مسجد رقص بکنه با امروی امی حلیه، با امروی امی لنگی، با امروی کالای سفید، با امروی ریش دراز، این باز رواست. اگر دیگه جای در هتل سرنه زده میشه این نارواست. اما وقتی در مسجد زده شود، ارمونه چالان باشه، مجلس کل ریش دارو باشه، این جایز است. اگر کسی شراب بیرون میخوره عقلش از بین میبره، این نارواست. اگر کسی در مسجد خود دیوانه پرته و میگه دعوا داره که سر من وجد آمده، در بدر شدم عقلم زائل شده، این رواست. تعجب نیست. اگر کسی دیگر کاری سنت میکنه او را مردم ملامت میکنه که سیکو در دین چیزی جدید پیدا کرد، آن چیزی که بس حدیث پیامبر ثابت است، اما خود که هر قدر بدعتا میکنه نامش حسنه میگذاره. من نمیگم برادرها ملت ها تباه میشه، مفاسدی از این چیست، سنت گذاشته میشه. به هزارها نفر در اینمی روزا بری پرسان کنه فرایض احکام الله متعال است، مقرر کرده بالای بندگان خود. اگر نمازی فرض است، اگر روزی فرضی است، اگر زکات فرض است، اگر حج فرض است، اما این مردکی که در میلاد پول انداخته تنها دمی روز در مسجد دیده میشه، در کل سال در مسجد امین نفر نمیبینی. چرا اینطور میکنه؟ در ذهن از او داخل شده که یک روز یک روپره یک درهم به خاطر قرائت میلاد پیامبر، پر تو با ابوبکر رضی الله عنه در جنت هستی، ضرورت به فرضا نیست. سنتان خوب بگذار. ببینه مفسدی از زیر میدانه. و ما بارها گفته بودم که هر کس دین منحصر به یک عمل میسازه، هر کس دین موسمی و موقتی میسازه، از ذکر بدترین شخص دیگری نیست. چرا؟ احکام دین منحصر به یک عمل میسازه. در بین صحابه و اهل کتاب چیزی جر و بحث شد، سر افتخار به قبله میکرد. یکی میگفت قبله ما بهتر از کعبه است، دیگهش میگفت از ما بهتر از بیت المقدس است. الله متعال آیت را میکنه لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله الی آخره. دینی را نمیگه که در یک عمل تو نجات پیدا کردی. دین مکمل پابندی در تمام عمر، در تمام جاها و امکنه، در هر وقت و هر جای، در مقابل هر کس پابندی دینی را میگه. این را دین میگه. محبت رسول الله به شعله پختن میشه؟ تشریح میکنم براتون، نمیگذارم. قرآن برای ما میگه فتفرق بكم عن سبیله، راه های دیگر نروی که شما را از راه الله جدا میسازه. هر کس که به هر راه رفت جماعت جور شده، یکی دیگه خدا نعوذ بالله لعنت و بدگویی میکنه، باز منسجم نمیشه. هر کدام کافر در هر جای میگیره پچک کده رویست. امروز اگر سوریه را پچک میکنه ما تو قرار خواب کردیم، میگم سوریه است. اگر فلسطین را پچک میکنه میگم نه ما افغانیستم. این لعنت الله است که کسی تفکیک در بین مسلمان و مسلمان میکنه.
چطور شده میتونه؟ قرآن منع میکنه راههای مختلف روان نشوه. راه الله یک راست، راههای گوناگون نداره. قرآن بر ما دعوت میده واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء. کسانی که دین خود توته توته کرده، هر کس برای خود یک جزء گرفته، فرقه فرقه جور شده و کانوا شیعا دل جور شده، لست منهم فی شیء. الله پیغمبر میگه تو قطعی از یا هیچ نوع رابطه نداری، چرا که دین آمده برای جمع کردن پراگندگی. متفرقات جمع بکنه متحد بسازه، یا گرفته متحد متفرق ساخته. خلاف دستوری الله متعال است. ذالکم وصاکم به، وصیت امر تاکیدی و حتمی را میگه. وصیت سخنی که پدر در آخر مرحله از دنیا رحلت میکنه، به خاطری که خیلی مهم است به اولاد خود میگه. الله متعال برای شما میگه که روی مرا محکم بگیری، راه های مختلف نروی. این در بدریست لعلکم تتقون. نجات از افتراق و بدبختی از گمراهی وقتی پیدا میکنه که راه الله را محکم بگیری، بغیر از او نمیشه. راه کتاب الله و سنت رسول الله، راه اشخاص نی، راه منطقه را نی، راه نجات ها را نی، راه قوم ها را نی، راه لسان ها را نی، راه کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم. تشریح کرد ابن مسعود رضی الله عنه با قول خود صحابی است، پیغمبر علیه السلام تنها تعلیم به زبان نمیداد، برای فهم درست صحابه کرام گاهی از عمل کار میگرفت، به خاطر که مخاطبین موضوع را خواب دقیق درک بکنه. خصوصا این موضوع را پیغمبر خط میکشه، خط لنا رسول الله صلی الله علیه وسلم خطا فقال هذا سبیل الله. پیغمبر میگه یک خط کشید و بعد از او گفت این نمی راه الله است. یک خط است، 2 3 4 5 نیست، یک خط است. ثم خط خطوطا عن یمینه، بعد از این خط او طرف راست و عن شماله طرف چپ کشید خطها را. بعد از او چی میگه پیغمبر علیه السلام؟ و قال هذه سبل على كل منها شیطان یدعو الیه. سری هر خط شیطان است. کسی که خط الله را اعلام میکنه دعوت به سوی خطهای دیگه میگه، او را پیغمبر شیطان گفته. شیطان در جمعه قبلی براتون گفتم کل در ترجمه تیر شده، در شما نخواهد گفته باشه. بزرگترین و بهترین شاگرد شیطان کسی است که زن و شوهر را با هم جدا میکنه، یک برادر با برادر دیگه جدا میکنه. شیطان از این عمل سخت خوش میشه. افراد و لشکر خود او کسی را شاباسی و آفرین میگه که جدایی در بین مردم، در بین دو فرد، در بین زن و شوهر آورده، امورا آفرین میده. پیغمبر علیه السلام صحابه را میدانونه، صحابه نقل میکنه. امروز ما تو در حدیث پیغمبر صلی الله علیه و سلم این گپ میخوانیم. بعد از او پیغمبر علیه السلام برای استشهاد، برای اثبات موضوع و قرأ این آیت قرآن تلاوت کرد که و ان هذا صراط مستقیما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبیله. اینی راه الله متعال است، یک راست، مختلف نشوید. راه چرا مختلف میشه؟ مردم ما چرا سراسیمه میشه؟ یک عالم از یک منبر میگه میلاد تجلیل کردن بدعت است، اما عالم دیگه ثواب طوری بیان میکنه که 1 درهم صدقه در این روز کردی با ابوبکر رضی الله عنه در جنت هستی، با عمر رضی الله عنه در جنت هستی، با عثمان رضی الله عنه در جنت هستی، با علی رضی الله عنه در جنت هستی. ویدیوی سال سابقه را ببینید ان شاء الله، کلی موضوعات باز حل میشه براتون. چرا اومد در تفرقه بیفته، در دورویی قرار بگیره؟ از کدام عالم و کدام مولا را بشنوه؟ به این خاطر که مردم ما درک بکنه، حقیقت بفهمه. او میگه برای من حدیث تیر میکنه، من خود نمیشناسم که حدیث صحیح سانه است. خب برای من از آیت و حدیث میگه، آلی از راه دیگه میفهمانم شه. موضوع من اینه نیست.
امروز اصل مقصد به این بیست که برای او برادری عامی ما که از کومتا شده باشه، بعد از شنیدن این موضوع باید درک بکنه که سخن کدام عالم درست است و کدام عالم نادرست است. این برش واضح شود، این مکمل واضح شود. خیلی خوب. قرآن کریم برای ما هدایت میده. الله متعال صحابه‌ای که جانای خود فدای دین الله میکرد، میدید که چقدر نیازمندی برای انفاق فی سبیل الله است. امکانات مجاهد بدون انفاق فی سبیل الله نمیشه. مقابله با دشمن، تیار کردن اسلحه، امکانات، جور کردن مراکز دینی برای فهم مردم، تعلیم مردم، بدون انفاق فی سبیل الله نمیشه. ما پارسال 15 موتر برای دوره تفسیر خود گرفته بودیم، امسال 5 موتر نداریم. چرا؟ امکانات نیست. اگر در یک دوره تفسیری ما 1000 خواهر میآید، امسال 300 خواهر، 200 خواهر میآید. چرا؟ امکانات وجود نداره. قرآن کریم به می اهمیت موضوع اشاره میکنه، میگه و انفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بایدیکم الی التهلکه. مسلمان الله خطاب میکنه که مردم در راه الله مصرف کنه. ضرورت پیدا میشه، بدانه مراکز دعوت به سوی بیدینی چقدر زیاد است، اما برای دین الله در زمستان که اولاد ما در کوچه ها بازی میکنه، وقت ضایع میکنه، آیا یک مرکز درس قرآن و عقیده و حدیث پیدا نمیشه که برش بروه استفاده عظیم بکنه؟ به امکانات ضرورت داره. به امکانات نمیشه. جای ضرورت داره، استاد ضرورت داره، رفتن ضرورت داره. ما تمرکز تنها به خواهرها موتر میگیریم. چرا؟ مادراست اولاد خود انشاءالله آینده یک مدرسه بزرگ است تربیه میکنه. به مردم ما نمیگیریم، میتونه خود در یک مرکز برسونه. به خواهرای سهولت در کل عمر حاصل نشده. لیکن ما نمیتونیم امسال. چرا؟ امکانات وجود نداره. یک امکانات وجود نداره. صحابه کرام شایق است مال خود مصرف کنه. خب ما واری نیست که مطلقی در دلش چیزی بگرده، هر جایی که دلش هست باید مصرف بکنه مال خود. و در پیش کسی که خبیر است، کسی که معلومات کافی در این مورد و در این ساحه داره، نزد از او مراجعه میکنه. کی میگه که خیرات بد است؟ یک آدم چوپان هم میفهمه، کافر هم میفهمه که به کسی دادن این کاری درست است، اما صحابه مطلقی دادن نمیکنه. صحابه مراجعه به رسول الله صلی الله علیه وسلم میکنه، سوال میکنه و یسألونک ماذا ینفقون. از تو سوال داره چی چیزا مصرف کنه، چی چیزا مصرف کنه، کدام مال مصرف کنه. الله متعال جواب میده و پیغمبر علیه السلام میگه که از تو سوال میکنه قل برش بگو ما انفقتم من خیر. چیزی را که شما مصرف میکنی از خیر. مال خیر است. خیر مال خیر است. کی خیر است؟ که از طریق حلال کمایی کنی. کی خیر است؟ که در جای سخت مناسب، در موقع ضرورت، برای زنده کردن احکام دین، برای تقویت جبهات اسلام، چی فرهنگی باشه چی فیزیکی باشه، در اوجه تو مصرف بکنی، فی سبیل الله باشه. میگه مال خیر گفته قرآن، قل ما انفقتم من خیر. آن چیزی را که مصرف میکنه، سوال از این نکنی که کدام نوع مال مصرف کنی، پیسه یا اسب یا غله یا دانه یا میوه یا کالا، پشت از این گپا نگردی. متوجه به این گپ باشه که کجا مصرف کنی. این گپ مهم است، این گپ اهمیت داره. قل ما انفقتم من خیر فللوالدین. اول پدر و مادر درشته در مرحله اول قرار داره، به دوا ضرورت داره، به میوه ضرورت داره، به احترام و اکرام ضرورت داره. مصرف کو. تا حالی در حق واجبی را تکمیل نکردی، سری دیگرها بالا باد که در ایستی. یک روز به پدر و مادرت کباب ناوردی، اما یک دوستی تا در بازار گیر میکنی، دستی در هتل بکشونی، چیست دبل خوراک برش طلب میکنی. فللوالدین، حق پدر و مادر تکمیل کن. والاقربین، باز رشته دارا، مرحله به مرحله، نزدیک به نزدیک. هر رشته دارت که نزدیک است الله برات میگه که مصرف مال تا سر از جا بکن.
بعد از او مرحله کی میاد؟ اقربا نیست، پدر و مادر ضرورت نداره و اقربام ضرورت نداره. قرآن برات نشان میده، آدرس برات میده. والیتاما، یتیما. کدام یتیم؟ به خاطری که پدرش شهید شده، مادرش از حیا از خانه برآمده نمیتونه، شرمش میاد که من دست به کسی دراز نمیکنه. به مو یتیمی که حتی به مکتب رفته نمیتونه، بچهای مردم 4 جای کورس میخوانه غیر از مکتبی دولتی، این بیچارگک بولانی را سودا میکنه، گرد کوچه ها گشته روست. کدام دوری لیتام در افغانستان داره که همین جنابایی که لاف میزنه از محبت رسول الله، الله امر کرده که سوم مرحله انفاق یتاماست. بگوی الحمدلله برادرای ما در لندن، دنمارک و کانادا و امریکا و جرمنی زندگی میکنه، امی احساس داره. امیالی به هزارها یتیم کفالتش میشه، مدرسه برش جور کرده. خود در افغانستان از دست امی علمای سو، امی علمای شکم پرست، دور از علمای حقانی که جمع کنه شکم پر بکنه. و ملت آدمی که چوپان است از کو تو شده ای، امی گپ تشخیص کو مردی تو میشه. اگر سوم است، چهارم است، اگر جمعه است، اگر 40 سال پورگی بدعتا را کشیده، کلش پخته شوه دایی شکم، دایی انداخته شوه. ایره مردم میگه شکم پرستی. باز مکتبش چوکی نداره، کتاب نداره، کوچهش کس تیر شده نمیتونه. چند متر کوچه است؟ 5 متر. در 5 متر حوض آب استاد است مردار، کسی تیر شده نمیتونه. اوی مردکه دمی قریه 10 نفر بابا و بابا کلان دفن کرده، کلش سر شکم زده. این دین است، این خیرات است، عقل الله پیشت گرفته. یک ما تو ملا گشتی، پیغمبر علیه السلام چانده کرده. چانده را میشناسی؟ پیسه را جمع کرده. برای کی جمع کرده؟ برای از اینکه صحابه را دمینجا به کسی بده، چوب و برنج و روغن بگیره بازو را بده، امینجا در مسجد نبوی بیاره شب بیازو. اصحاب صفات تعدادشان در 80 نفر حتی تا 300 نفر میرسید. یک چیزش خوام بخوره، خودشان هم بخوره؟ نه. پیغمبر چنده برای ازی کرده، وفد آمده، کالا نیمه رقم از جانا پرد نیست. چهره مبارک رسول الله تغییر میکنه، استاد میشه، تقریر میکنه، صحابه را دعوت به انفاق میکنه. اونمو شخصی بود که اول کس بکسه دراهم میاره که دستش عاجزی میکرد از دست گرنگی. پیغمبر گفت من سن سنتا حسنتا فله اجرها و اجر من عمل بها. کسی که زنده کرد تا لگه کار نبود، از سابق روا بود، آلی ای زنده کرد جاری کرد شه. برای ازی هم اجری ازی عملی نیک است و هم کسی که بعد ازی ای را انجام میده. پیغمبر بر او وفد، صحابی میگه تا وقت مردم آورده میرفت که دور راش از غله و دانه و از لباس اونجا استاده شد. پیغمبر برای از چنده کرد و جناب حاجی صاحب و جناب مولوی صاحب تو را به الله قسم به یک یتیم کدام وقت چنده کردی؟ قرآن بعد از مرحله یتیم و المساکین برات میره. توانمندی نداره، معیوب است. نه ایره بگذار. دنیای کافر کلی مردای از یاره برده. 25 سرایال در خانه به جز از اطفال خود و سیاسرای با حیا دیگه کس باقی نموند. به همسایه ها میره، قرض طلب میکنه، یک بوجیارد پیدا نمیشه پیسیش. یک دفعه در وردک بره، یک دفعه در لوگر بره، یک دفعه طرف بره، یک ارزیابی بکنه که چقدر مسکین ما داریم، چقدر معیوب ما داریم. او جنابی مولوی صاحب چنده کردی؟ به همی مردم قرآن برات گفته، قرآن برات گفته. ما والا
از کی را قبول کنیم؟ از این مولا تو بدبخت دور از حاضر مجلس مسلمانای واقعی که عالم مغزت اعلان نمیشه، عالم درک نمیکنی حقیقتا، عالم از دردی همین ملت رنج دیده، مظلوم فقیر و مسکین تو خبر نداری؟ بازم نمیفهمی. چطور نمیفهمی؟ زمستان سرد ببینی، یخی را احساس بکن. در خانه بخاری 15,000 افغانیگی مانده است، چوبیت 3-4 خروار افتاده، گرم نگاه میکنی. یک دفعه در حالی و کسی هم یک کمی فکر بکن که دمی یخی شاید خانه باشه که حتی یک دانه چوبم نداشته باشه. چوب بگذار. یک سیاسر برای میگه که مولوی صاحب ما از دستی که چیز نداریم، اولاد خدا جمع میکنیم کلی ما یکی با دیگری طور میشینیم. چوب بگذار. طعام نداره که شکم خود الله اقل کفاف شود. تو را ببین پیسه جمع میشه در کل مساجد، جنابای کلان تجارای ما دواتلا محفل میلاد میگیره. آجی صاحب با الله قسم ده پیش الله متعال پیش میشی، الله از پیشت سوال میکنه. چطور میگی که ما از کی را قبول کنم؟ ما برات میگیم اما حق همسایتت پورا کن. و ابن السبیل مسافره هیچ کس کوی نداره، پورا کنی. ما شرط قطعتان میمانم امیالی همی تقریر ببره. امروز 8 یا 9 چی است؟ ربیع الاول است. در تاریخ 12 یا مجلس ها را میگیره برش عذر بکنی که چقدر پیسه جمع کرده، 10,000 20,000 و امیطور خانه را پیدا کنی که ما گفتم امون رقم خانه و با این مردم عذر بکنی که بیایی همی پیسه را دامینجا مصرف میکنیم که این مردم آماده به مصرفش است یا نه؟ مقصدشان رضای الله متعال است یا نه؟ مقصدشان طریقه پیغمبر خوب مردم بیچاره و غریب چنده کرد، نه برای خود. ما پیشم در تقاریر براتان گفته بودم مسجد ملی الله متعال قرار میده، میله جای اما گوشت کلان با حاجی صاحب و با وکیل صاحب و مولوی صاحب از کلکین داده میشه یا خیلی خوش هستن. چی میگه؟ از سیرت معطره این ملت که یک قدر وقت از سیرت رسول الله دور بدن، همین یک روزم سیرت معطر رسول الله را نشنون. اگر همی مسلمان در یک قدر سال در 364 روز یک روزم به سیرت رسول الله متوجه نشد، نگفت که نانم به کدام طریقه خورده میشه، نگفت مسجدم به کدام طریقه داخل میشم، چه رقم میبرایم، سلامم به کدام طریقه است، خوابم به کدام طریقه است، معاملیم به کدام طریقه است. در 364 روز سوال نکردی نمازم به کدام طریقه است. امروز میایه فقط تاریخ وفات و تاریخ پیدایش پیغمبر میشنوه. این طوری مسلمان هم هیچ مسلمان نمیگم، این مسلمان نیست. او علمای محترم نکنی سری مردم تلبیس نبیاره، سری مردم تلبیس نمیاره، مختلط نسازی حق با باطل. عنوان ندی سیرت رسول الله را. اگر تو علم استی اول مسئول توستی جناب محترم. 5 وقتی مردم بری تو حاضری میده شاگردایت است، 3 وقتی از یادکار پیشین دیگر برآمده، صبحکی برآمده یا شام برآمده، 2 وقت شاگردایت است، خفتن و صبحکی. تو را به الله قسم تنها سلام که دور داده میشه به مقتدیای کدام کلماتی که بعد از سلام خوانده میشه تعلیم داده ای؟ در مساجد بری بگردی تجربه کنی، مردم میگه لا اله الا الله محمد رسول الله، اسلام میاره. تو را به الله قسم همین قدر عمر شد حدیث مسئله استنجا را برش نشان دادی. ریش سفید آدم در تنگی استاد است، استنجا را در دستش
سیاسرام تیر میشه. تو برش تعلیم داده بودی که استنجا چی رقم میشه؟ کلان آدم بیبی که آلی روی خود کدام طرف دور داده وقت استنجا؟ تو را بالله قسم می حدیث به مردم گفتی؟ سوال که از پیشت بکنم چند سال عمرت شده در این مسجد؟ 10 سال کم نمیگی. ولی ملتت حتی از طریق استنجا که رسول الله صلی الله علیه وسلم نشان داده امورم برات نشان نداده. دیگر بگذار. یکی شرک میکنه دمینجا نشسته است، وقتی که میخیزه بالا میشه یا پیرانی پیر سفید بالا میشه. کدام روز پس کش کدیشه شاندیشه. یک دوست امیالی دمی جمعه دیدم او دوستم باید بدانه ای گپه، ایره برای نصیحت و خیرخواهیش میگم. نیت کرده بود لیکن پس دستار اله کرد باز شروع کردن. چرا؟ شیطان خو وسوسه میکنه. شیطان برات میگه ای چرا اینطور کرد؟ شاید از خودش پرسان کنم بگه که نیت از یادم رفته بود. حالا که تو که در نماز استاد شدی چی بود؟ این نیت بود. همین قدر گپا را به ملت به این مردم مظلوم گفته نه. لیکن یک روز که اونجا گپ دیگه نیست، برادرها بدانه گپ دیگه نیست، به خاطری که اونجا لقب داده میشه. جامع المعقول والمنقول، شیخ القرآن والحدیث، بگه عالم سطح دنیا و کشور فلانی خون نیا. ها هو ناری تکبیر ناری تکبیر. ناری تکبیر در کجا خوانده میشه؟ او زن ناری تکبیر در سری کو خوانده میشه؟ زمانی که انداخت سری کافر میکنه، زمانی که حمله سری کافر میکنه، در اینجا ناری تکبیر نمیشه. به می خاطر اینمی کارا را میکنی و تجارم الله ترا بصیرت نداده، از این ملت مظلومی تاگاهی نداری. این ملت به کدام تنگنا قرار داره؟ چی میکنه؟ اما تو برو خیر میلاد تجلیل کن. اینی حیثیت میلاد بود. بله ما دیگه چیز نمیگیم، امی قدر میگیم که اگر این کاری خیر می بود ما عقیده داریم که در کار خیر اولا بر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار داره و بعد از او کیست؟ صحابه کرام، بعد از او تابعین، بعد از او تبع تابعین. اما دمی 3 قرن بر ما ثابت بکنه که امی عمل و انجام داده باشه. تعجب است که کاری خیر او مردم افضل که رسول الله برش خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم میگه، او انجام نداده اما تو بهتر شدی و تو این عمل نیک انجام میدی. عالم برادری ما که باز بگه که من از کدام عالم بشنوم، یکیش روا و دیگیش ناروا میگه، بعد از یک نفهمیدی ان شاء الله در دنیا قطعت محاسبه نمیکنیم، در روز قیامت که رسیدی الله از پیشت سوال میکنه. الله متعال برات میگه که از انصاف کار گرفتی یا نه، از عقل کار گرفتی یا نه، تعصب و ضدبازی را دور بگذار، با سخن سعی کن. با ما سعی نکن که فلانی گفته، با این سعی کن که سخن از کیسته. عزیزان گرامی درک بکنی واقعیت ها را، دعوت بده، آرام ننشینه. دوستای ما که اینمی قسم آماده به انفاق هست، او انفاق در جای شوه که به درد دین بخوره، تقویت دین قطع شوه، مرکز دین قطعش احیا شوه. از او خاطر ما باید درک بکنیم، بدانیم 2 نفر قبل از اینکه جمعه برسم در جمعه قبلی برای مسجد خود چنده میکردیم. مسجد یک هست، 2 دانه بخاری اونم اونجا هست. مردم ضعیف است، اقتصادش اونقدر مقتدی هم نداریم، به خودتان معلوم است. اما 2 نفر، یکی حتی عین از تخار برم زنگ میزنه که اونجا یک دارالحفاظ است. یقینا من میدانم که قرآن حفظ میکنه اطفال است، حتما ضرورت داره یا به قاعده یا به کتاب محفوظات یا به گرم کردن اتاق، حتما یا به معاش استاد. دوست دیگری ما از او کده پیشتر برم زنگ زده، مسجدشان بسیار خانه کم غریب تا یک سرحد رسانده، یک لاسپیکر برش میخره. برای ما زنگ زدن که مولوی صاحب برای ما چانده کن که ما لاسپیکر میگیریم. ما برش گفتیم که این جمعه را اختصاص برای مسجد خود دادیم، دیگه جمعه را از مسجد، دیگه جمعه را از دارالحفاظ. الله متعال به کسی که توفیق نصیب کرده در این خیرات شریک میشه ان شاء الله. این کاری خیر است، این کاری دین است، این کاری است که کس شبهه سرش نداره. پیش اول سر باز براتان بگم که الحلال بین و الحرام بین و بینهما مشتبهات. از مشتبه خود دور بکن، نکو در کدام جایی که اختلاف آمد در بین سنت و بدعت
بدعت بگذار. اگر سنت هم باشه ترک کرده باشی الله تو را نمیگیره. امی قاعده را در ذهنتان نگاه کنه. ای با بسیار مسائل به دردتان میخوره. الله متعال توفیق عمله، توفیق دعوت نصیب ما و بعد از تمام شما بگردانه. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل أوطان. اللهم أهلك الكفرة والمشركين. اللهم دمر ديارهم وخرب بنيانهم وزلزل أقدامهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. سفارة درست بگیری خیر ببینی.